صل على محمد وآل محمد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها النبي لم تحرم ما أحل الله لك تبتغي مرضات أزواجك والله غفور رحيم. قد فرض الله لكم تحلة أيمانكم والله مولاكم وهو العليم الحكيم. وإذ أسر النبي إلى بعض أزواجه حديثا فلما نبأت به وأظهره الله عليه عرف بعضه وأعرض عن بعض فلما نبأها به قالت من أنبأك هذا قال نبأني العليم الخبير. إن تتوبا إلى الله فقد صغت قلوبكما وإن تظاهرا عليه فإن الله هو مولاه وجبريل وصالح المؤمنين والملائكة بعد
ذلك ظهير عسى ربه إن طلقكن أن يبدله أزواجا خيرا منكن مسلمات مؤمنات قانتات تائبات عابدات سائحات طيبات وأبكارا مسلمات مؤمنات قانتات تائبات عابدات سائحات طيبات وأبكارا صدق الله العلي العظيم. من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا ونبينا محمد وآله الطيبين الطاهرين المعصومين، سيما بقية الله في الأراضين. وأما بعد، قال الله الحكيم في كتابه الكريم: أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. الله العلي العظيم. صلوات مرحمت بفرمایید. ما رو شاکریم از این که در ایام بسیار مبارک ماه شریف شعبان، شاید همزمان با اون موقعیتی که پیامبر اکرم صلوات الله و سلامه علیه در توصیف ماه مبارک رمضان در اواخر ماه شعبان و شاید آخرین جمعه شعبان بوده است، در رابطه با عظمت ماه مبارک رمضان و فضائل ماه رمضان و برکات این ماه عزیز و رزقها و روزیهای این ماه بزرگ نکاتی را مطرح کردند و ما مفتخریم به اینکه در پیروی از این سنت و سیره نبوی موفق شدیم با دوستان و با عزیز برادران و خواهران ارجمند گفتگویی داشته باشیم در رابطه با ماه رمضان و به تعبیری به استقبال این ماه شریف، ماه مغفرت، ماه آمرزش، ماه نزول قرآن، ماه بهار قرآن، ماه های زیبای اون تا رسد به اون سحر لیلة القدرش
که چه مبارک سحری بود و چه فرخنده شبی، اون شب قدر که این تازه براتم دادن، و تا دهها فضیلت و عظمت و مرحمتی که خداوند ارحم الراحمین در این ماه شریف ابوابش را بر روی بندگانش باز می کند. من اولا این آیه که تلاوت کردم به احترام این آیه ارزشمند یکی دو تا نکته را عرض بکنم. اینکه خطاب می شود ای مؤمنان، ای کسانی که اهل ایمان به خدا هستید، یک مرحمت بزرگ داره رو به شما میاره. چیه اون؟ اون روزه ماه مبارک رمضان. نمیدونم استحضار دارید یا نه که روزه از ریاضت‌های خاص انبیاست. یعنی در زمان قبل پیامبر خاتم صلوات الله و سلامه علیه، روزه برای انبیا جعل شده بود و واجب شده بود و این رو به عنوان یک ریاضت خاص برای انبیا فقط قائل شده بودن. یعنی این مرحمت و عنایت خدا در قبل از پیامبر اکرم اختصاص به انبیا داشت، اما در زمان امت پیامبر خاتم محمد مصطفی صلی الله علیه و آله و سلم این آمد این عبادت از این که اختصاص فقط به انبیا داشته باشد به نحوی جنبه عمومی پیدا کرد و اختصاصش رو از دست داد و این موهبت بزرگی که خدا به انبیاءش میداد به امت پیامبر آخر الزمانش داد. پس خود این نکته یک نکته بسیار شریفی است که روزه را خداوند به هر کس نمیداد. روزه را و صیام را خدا به هر کس عرضه نمی‌کرد. این راه ریاضت و زهد خاص مال خواص بندگان خدا بود. اما ما مفتخریم که خداوند این مرحمت را به ما کرد، ما را در ردیف انبیا قرار داد. یعنی امت پیامبر خاتم در ردیف انبیاست از جهت این عبادتی که خداوند واجب کرد. وقتی میفرماید کتب علیکم الصیام کما کتب علی الذین من قبلکم، نه یعنی امتهای قبل، یعنی انبیای قبل. این نکته شریفی است که برخی از مفسران به این مسئله عنایت دارند و این جای شکرگزاری دارد که خداوند در انبان نعماتش شاید بهترین نعمت صوم است، بهترین عبادت دوری از دنیا و تمنیات دنیاست. بهترین ریاضت این است که انسان کف نفس داشته باشد و در مقابل مشتهیات، اموری که میل اون دارد، نیازهای جسمانی و نیازهای بدنی و فیزیولوژیک، نسبت به این نیازها دست رد میزند تا اون نفس لوامه، تا اون نفس مطمئنه رشد پیدا کنه، تا انسان تعالی پیدا کنه، تا در مقابل نفس اماره ایستادگی پیدا کنه. چون نفس امارگی میکنه، هی امر میده، هی امر میکنه به خوردن، به طعام، به نوشیدن. اما شما در این گرمایی که در پیش است و گرمای سختی که به وجود میاد، آتشی که هست، ولی انسان دست رد میزنه و با این دست رد زدن بر نفس اماره
اطمئنان نفس را، اعتماد نفس را به رب و به خداوند روزافزون میکنه. اعتماد به خدا و اتکال به خدا به واسطه دست رد زدن بر نفس اماره است، وگرنه نفس اژدرهاست، او کی مرده است، از غم بی‌آلتی افسرده است. اون نفس اماره وقتی دست رد به او زده می شود، انسان حالی پیدا میکنه، انسان حالت اطمینان پیدا میکنه. اینجاست که خداوند اون امر فتحخلی را مطرح میکند. اینجاست که انسان به مقامی میرسد که در ردیف اهل عبادت و انسانهای متعالی و انبیا و اولیا قرار میگیرد. این یه نکته لطیفی که در این آیه مطرح شد. اما فلسفه صوم هم در همین یک کلمه مطرح است، لعلکم تتقون. اصلا روزه برای این است که انسان صاحب تقوا شود، خویشتندار شود، در مقابل تمنیات نفس مقاوم شود. خب این از فضیلت این به لذا همونطور که در روایات داریم که عید انسان اون روزی است که انسان گناه نکند، تقوا را پیشه بگیرد. در ماه رمضان باید به همدیگه تبریک گفت. ماه رمضان که داره میرسه مبارک بگید، تبریک بگید به همدیگه. ورود به ماه مبارک رمضان و در ایام رمضان و در شب اول رمضان دعای جوشن بخوانید، دعای جوشن بخوانید، جوشن کبیر. جوشن کبیر گاهی اوقات انسان فکر میکنه فقط در شبهای قدر است. نه، اصلا روایتی که توصیه شده است به خواندن دعای جوشن در شب اول است، نه در لیالی قدر. گرچه این دعا رو هر موقع بخوانید به یک نحوی استحباب خودشو داره. این ایام بسیار عجیبی است. پیامبر اکرم صلوات الله و سلامه علیه در خطبه معروف خود، خطبه شعبانیه باشد، و عرضم بکنیم این خطبه شعبانیه از جهت سندی اعتبار کامل رو داره، یعنی هیچ گونه شک شبهی از جهت سلسله سندی درش نیست که من حالا به جهت رعایت وقت خیلی وارد داستان نمیشم. این ماه رو پیامبر اکرم طوری توصیف میکنه که خواب روزدار، من برخی از این نکاتی که خیلی عادیه و ما دوچارش هستیم میخوام فقط مثال بزنم. نومکم، خواب شما، نه بیداری شما، خواب شما عبادت. نفسهاتان تسبیح، یعنی هر نفسی که انسان در این ماه میکشد ذکر خداست، ذکر خداست. آیاتی که در این ماه تلاوت میشود نه فقط قرائت میشود. نکته تلاوت و قرائت فرق داره. تلاوت به این معناست که انسان آیاتی رو که میخوانه خودش تالی تل به اون آیات باید بشه، یعنی آیات رو جنبه عملی و رفتاری بهش بده، گویا این قرآن دوباره داره نازل میشه. چقدر زیباست. یعنی ماه مبارک رمضان که ماه نزول قرآنه، تو باید تلاوت کنی قرآن رو. یعنی چی؟ یعنی اونقدر عمیق بشی در آیات قرآن که گویا این آیات داره اجمالاً دوباره نازل میشه. و برخی از بزرگان این رو مطرح کردن که اجمالی از قرآن، اون روح قرآن گویا و کأنه در ماه مبارک رمضان مجدد نازل میشه، تازه میشه. و لذا هر آیه‌ای که میخوانی در ماه مبارک رمضان فیضاعف له اضعافا کثیرا میشه، یعنی اصلا حد و حساب نداره، حصر نداره.
شما یه ختم قرآنی که در ماه مبارک رمضان میکنی به اندازه شاید 60 ختم قرآن در ماه‌های دیگه ارزش و اعتبار داره، چون ماه قرآنه، ربیع القرآنه، بهار القرآنه، بهار قرآن ماه مبارک رمضان. خب نکات زیبا در ماه رمضان زیاد وجود داره و به جهت رعایت وقت و اختصار در بیان مطالب این است که انسان با همین روزه، با همین امساک به نحوی با فقرای جامعه، با مستضعفان جامعه همراه می شود. او نیز با کسانی که دچار مشکل اقتصادی هستند همراهی میکنه، همدلی میکنه، همدردی میکنه و به فکر فقرای جامعه میفته که آیا این گرسنگی که من دارم تجربه میکنم آنان در کل سال این مشکل دارن، پس به فکر اطعام میفته، به فکر فقرا و مستضعفان میفته، به فکر بندگان خدا میفته. و چقدر این عمل زیباست که در ماه مبارک رمضان انسان اطعام بکنه، دیگران رو سیر بکنه، سفره افطار و سحر دیگران رو آباد کنه. این ماه ندبه است، ماه انابه است، ماه گریه است، ماه سحر است، ماه شب بیداری است، ماه سحر بیداری است. هر کسی به هر جایی رسید به واسطه دعای سحری میده. سحر تو سحر است که رزق رو تقسیم میکنن، رزق معنوی، رزق مادی، هر چه میخوای تو سحره. و ماه رمضان ماه شب بیداری، ماه سحرخیزیه. اون موقعی که شب پرستان، دنیا پرستان خسبیدند و خوابیدند، تو بیدار میشی، تو بیدار میشی. در کنار اینکه سحری نیل میکنی، در کنارش سجاده رو پهن میکنی. سر این رأس بدن رو بر روی مهر میگذاری، سجده میکنی، اشک خود رو بر سجاده میریزی. سجده های طولانی، اونقدر خدا سجده های طولانی خوشش میاد. ما در قرآن داریم شیطان از یمین و یسار و جلو و عقب همواره انسان رو تهدید میکنه. داریم راست و چپ و جلو و عقب شیطان محاصره کرده انسان. اما 2 تا راه هست که شیطان نمیتونه بیا و خدا اون 2 راه رو برای خودش قرار داده. کدومه؟ یکی سجده است، یکی دست به سوی آسمان کردن است. یعنی دست به سوی آسمان بکن، شیطان حق ورود نداره. یکی هم سجده کردن است. سجده کردن یعنی در سجده شیطان ورود نداره و لذا انسانی که سجده میکنه مبارزه با شیطان میکنه، چون شیطان سجده نکرد. شیطان وقتی امر به سجده شد سجده نکرد و لذا وقتی انسان سجده میکند بالا میرود، بالای بالا میرود. پس نتیجه میگیریم ما در ماه مبارک رمضان که ماه دعاست، ماه سحرخیزیه، ماه سجده های طولانیه، ماه نماز جعفر طیار خواندنه، ماه نماز شب خواندنه، اصلا ماه خلوت کردن با خداست. ماهیه که خداوند درهای آسمان رو باز میکنه، ملائک رو به پایین میفرسته، میگه ببینید بندگانم چه میخواد، حوائج بندگانم رو ببینید. در شب اول ماه مبارک رمضان همه گناهان انسان بخشیده میشه. در روایات شب اول ماه مبارک رمضان انسان بی گناه میشود. چه ماهیه؟
فقط در ماه رمضان دنبال تعالی باید باشی. تعالی یعنی بالاتر رفتن. مغفرت در روز اوله. این که موفق میشی به ورود در ماه مبارک رمضان یعنی تو رو راهت دادن، یعنی خدا تو رو قبول کرد. هر کسی رو راه نمیدن که، هر کسی رو که راه نمیدن. وقتی تو رو راه دادن و تو جزء صائمین شدی، روزداران شدی، یعنی تو رو پذیرفت. خدا کسی رو میپذیرد که پاک شده باشد. 7 آب شوی از کینه ها، وانگه شراب عشق را پیمانه شو پیمانه شو. بیشه تو رو راه دادن، راه. پس ماه رمضان ماهی است که انسان پذیرفته شده. خدا به عبدش میگه کجا بودی؟ 11 ماه از من فرار کردی، حالا آمدی. خدا آغوش باز میکنه، خدا میپذیره. بنده اش وقتی به سوی خدا میاد در ماه رمضان، خداوند زینت میدهد عالم امکان را. پس ماه رمضان با صوم شروع میشه، یعنی رد کردن اوامر نفس اماره، زمین سازی برای ایجاد نفس مطمئنه کردن. روش در این ماه این است که به فکر فقرای جامعه باشید، اطعام بکنید، دیگر بندگان خدا رو یاد کنید. خدا اینو خیلی دوست می‌داره. خدا بندگانش رو دوست می‌داره و وقتی تو به فکر بندگان باشی، خدا هم تو رو بیشتر دوست می‌داره. ماه انابه است، ماه سجده‌های طولانی و ماه دست به سوی آسمان کردن است. این دو راهی که شیطان راه نفوذ نداره، راه نفوذ نداره. اما در همین خطبه شعبانیه، در همین خطبه شعبانیه پیامبر وقتی که مولای کائنات امیر مؤمنان علی علیه السلام سؤال از او میکند، پیامبر اکرم پیامبر اکرم اشک ریزان پاسخ او رو میدهد، چون وقتی که از ولایت او میگوید و اینکه کسانی که منکر ولایت اویند در واقع منکر نبوت پیامبر اکرمند، سخن میگوید تا اینکه میرسد به این نکته که علی جان در این ماه است، در این ماه است که محاسنت به خون فرقت خضاب میشود. علی وقتی این جمله عاشقانه رو میشنود میفرماید یا حبیب من، ای رسول خدا، آیا بر سلامت از حیث دین و ورع و تقوا هستم؟ پیامبر باز اشک ریزان سخن مولای کائنات را با اشک چشم تأیید می کند و علی این مولای کائنات این خبر بسیار زیبای پیامبر را به جان دل پذیرا می شود که در مسیر تقوای الهی محاسنش به خون فرقش خضاب شود. امیدواریم خداوند ما را در این ماه که همراه با علی در رجب وارد شدیم، در 13 رجب علی گویان وارد رجب شدیم، علی گویان وارد شعبان شدیم، علی گویان وارد رمضان بشیم و علی گویان شب‌های قدر را در کنیم و بهترین مقدرات را به امضای مولای من امام زمان امام عصر عجل الله تعالی فرجه الشریف که به مقدرات ما خواهد رسید انشاءالله با علی کونو مع الصادقین، با همراهی علی
انشاءالله مقدرات ما رقم بخورد و امیدواریم که حب علی در دل ما بماند، زنده بمانیم به حب علی و به رهروی مولایمان علی و بمیریم به عشق علی و امیدواریم که مولایمان علی در زمان احتضار و شب اول قبر به فریادمان برسد به حق علی به برکت صلوات بر محمد و آل از همه دوستان هم متشکرم بابت این جلسه خوب و امیدوارم در این ماه شعبان و روزهایی که باقی مانده ما رو دعا بکنن که مشمول مغفرت حضرت حق بشیم و در ماه رمضان هم من برای شما دعا میکنم هم شما برای ما. السلام علیکم. علیکم سلام.